گروهی از تمرینات بیداری انرژی کندالینی رو هرگز نباید ترک کنید. ببینید تو هر سنی که باشید نحوه کارکرد بدن و کالبدهای مختلف خودتون رو میدونید. مثلا اگر به یک استاد بدنسازی سر بزنید و ازش تمرینی برای بازواتون بخواید، 2 دمبل به دستتون میده، میگه این حرکت رو اینجوری بزن، تکرارش کن تا بازوت بشه مثل بازوی آرنولد. بالتب شما حرکت رو یاد میگیرید، جلسه اول دوم رو میزنید، ببینید بازوتون مثل بازوی آرنولد نشده. احتمال داره بگید تمرینش به درد نمیخوره. دنبال یک تمرین هستم که با چند جلسه تمرین عضلات بازوم رو بیاره، تقویت کنه. عزیزان این ممکنه، نمیگم ناممکنه، ممکنه. همونطور که قبلا براتون توضیح دادم، ذهن ما بین واقعیت و خیال هیچ تفاوتی قائل نیست. یعنی تمریناتی وجود داره که شما میتونید به صورت ذهنی انجام بدید بدون اینکه فیزیکی انجام بدید و بازواتون، عضلات بازواتون رشد کنه یا بقیه بدنتون. پس برای ذهن واقعیت و خیال هیچ تفاوتی نداره. چیزی که در خیال شما انجامش میدید، ذهن تصور میکنه که اون واقعی بوده و حتی به عنوان یک خاطره حفظش میکنه، نگهداریش میکنه. اما تمریناتی که هرگز نباید ترک کنید تمرینات چشم سومه. میدونم خیلی از شما علاقه زیادی به تمرینات چشم سوم دارید، ولی همونطور که میدونید در پلیلیست های مختلف این کانال تمرینات زیادی برای چشم سوم وجود داره که اکثرا استاندارد مدارس یوگاست، بسیار حرفه‌ای هستند، مثل تمرین شمع، رفت آمد تنفس، معکوس شمار و همینطور تمرین بودگاه. و الان نمیخوام تمرین جدیدی بهتون بدم. در آینده نزدیک این تمرینات رو ما ذهن آگاهی انجام میدیم. یعنی به جای اینکه در کالبد ذهنیمون این تمرینات رو انجام بدیم، مثلا تصور کنیم به چاکرای چشم سوممون داریم به صورت ذهنی ضربه میزنیم، میایم به صورت ذهن آگاهی اینها رو انجام میدیم. ولی قبل از اینکه وارد این تمرینات بشیم باز باید تکرار کنم که مغز ما نسبت به بقیه بدنمون بیشترین مصرف انرژی رو داره. یعنی شما چند دقیقه بیاید تفکر کنید، محاسباتی انجام بدید، مغزتون انرژی بسیار زیادی مصرف میکنه و مغز شما خودش رو هماهنگ کرده با فعالیت هایی که شما به صورت عادی در طول زندگیتون انجام دادید. حالا اگر بیایید کار بیشتری ازش بکشید، این مغز از هماهنگی در میاد. چرا؟ چون به صورت عادی برای کارهای عادی پشتیبانی آماده میکنه، انرژی آماده میکنه، اکسیژن آماده میکنه. برای کارهای فوق‌العاده و بسیار سخت آمادگی نداره. به خاطر همینه که شما موقعی که میاید خیلی فشار میارید و تمرینات چشم سوم رو خیلی فشرده و خیلی سخت انجام میدید، خیلی سریع دچار سردرد میشید، دچار سنگینی در ناحیه سرتون میشید، دچار گیجی میشید، انرژیتون افت میکنه، دیگه نمیتونید ادامه بدید. اونجا فکر میکنید این تمرین ها براتون مضره. اینطور نیست. من توی حداقل 2 الی 3 ویدیو براتون توضیح دادم که تمرینات چشم سوم به تنهایی به درد نمیخوره. مجموعه بدنتون باید چشم سوم شما رو همراهی کنن، پشتیبانی کنن. به خاطر همینه به همه سفارش میکنم برید تمرینات بیداری انرژی کندالینی رو توی پلیلیست کندالینی از ابتدا نگاه کنید.
که بتونید دونه دونه چاکراهاتون رو بیدار کنید و هر چاکرا میدونید وظیفه خاصی داره. یه چاکرا تأمین کننده پرانا هست. پرانا رو میفرسته از طریق ستون فقرات به بقیه ارگان ها. همچنین مغز. چاکرای دوم مسئول جذب پرانا از آب هست. چاکرای سوم مسئول جذب پرانا از غذا هست، از حرارت هست. چاکرای قلب مسئول جذب پرانا از هوا هست. چاکرای گلو مسئول تصفیه پرانا هست و همچنین از اصوات و انرژی‌های مکانیکی پرانا جذب میکنه و خود چاکرای چشم سوم از نور پرانا جذب میکنه. ولی عزیزان به صورت طبیعی چشم سوم ما خیلی انرژی زیاد مصرف میکنه. مثلا 5 دقیقه بخواید تمرینات همین کانال رو انجام بدید، سریع انرژی سرتون، پرانای سرتون کاهش پیدا میکنه. قبلا این تمرین رو دادم ولی باز دارید از من سوال میکنید. ناچار شدم دوباره اینجا اضافه کنم این تمرین رو. خیلی راحت یا از قفسه سینه یا از چاکرای نافتون به حالت تمرکز میرید. در چند لحظه چشماتون رو میبندید و تصور میکنید رگه های سفید پرانا داره از چاکرای ناف یا قفسه سینه‌تون، چاکرای قلب به سمت مغزتون جریان پیدا میکنه. این رو انجام بدید در عرض کمتر از 1 دقیقه سردرد و سنگینی و خستگی مغزتون، سرتون از بین میره. اشخاصی که این تمرین رو قبلا انجام دادن الان به صورت ذهن آگاهی انجام بدن. یعنی دیگه نیازی نیست تصور کنید که این انرژی بالا میره، این پرانا بالا میره. برای همین در یک حالت تمرکز سطحی میشینید، چشماتون رو میبندید و آگاهانه مثل تمرین‌های ذهن آگاهی قبلی آگاهانه میخواید که از چاکرای نافتون جریان پرانا به سمت سرتون برقرار بشه. تصور نمی کنید. هیچ چیزی رو حس نمی کنید. فیزیکی یا ذهنی کاری رو نمی کنید. فقط آگاهانه میخواید دستور بدید، بخواید که پرانا از چاکرای نافتون به سمت سرتون جریان پیدا کنه. اگر تمرین‌های قبلی ذهن آگاهی رو انجام داده باشید، این به سادگی انجام میشه. یعنی همین که میخواید که پرانا از نافتون به سرتون جریان پیدا کنه، بلافاصله این عمل انجام میشه. بدون اینکه توی کالبد پرانیک یا کالبد ذهنیتون کاری انجام بدید. این توی کالبد آگاهیتون انجام میشه. یعنی آگاهانه بخواید که پرانا جریان پیدا کنه. همین که اولین جریان رو مشاهده کردید بهش توجه کنید. یعنی بفهمونید به ناخودآگاهتون که متوجه این عمل شدید و داره درست انجام میده. اون پرانا رو مشاهده کنید، هیچ کار دیگه انجام ندید. فقط مشاهده کنید که پرانا داره جریان پیدا میکنه. البته این تمرین ذهن آگاهی برای عزیزانی است که تمرینات بیداری انرژی کندالینی، تمرینات استاندارد رو انجام دادن و چند ماه با من همراه هستند. عزیزانی که تازه وارد کانال شدن لطفاً به ویدیوهایی که لینکشون رو توی دیسکریپشن میذارم مراجعه کنند. تمرین هدایت پرانا از سمت چاکرای ناف یا قفسه سینه به سمت سر توی کالبد پرانیک و کالبد ذهنی در این ویدیوها قرار داده شده که من بخوام دوباره اینجا توضیح مفصلشو بدم این ویدیو زیادی طولانی میشه. عزیزان اگر روی تمرینات بیداری چشم سوم اصرار دارید و میخواید پافشاری کنید و سفت و سخت انجامش بدید،
این تأمین پرانا رو از طریق هدایت پرانا از چاکرای ناف به سمت سر انجام بدید. چون مغز شما بیشترین مصرف پرانا و انرژی رو داره و به صورت طبیعی نمیتونه پرانای مورد نیاز تمرینات چشم سوم رو تأمین کنه. شاد و پیروز باشید. خدا نگهدار.